بچه ها چطور خوشون آمده دیگه از ماینکرافت باگی یعنی چیت سوروایول و بچه بدبخت شد. آقا من یه سری شروع کردم اصلا رکورد نشد ویدیو، رکورد شد ولی قطع شد. بریم برقرار بشیم. یعنی من قشنگ بعد قسمت اول رفتم یه چیز خوردم فلان و اینا، اومدم جی تی رو درست کردم سن اندرسه شد. تو مشکل آفلاینش داشتم، یه مشکل داشتم، حالا برای شما هم ویدیوشو میذارم. خیلی بس بازی بدی نیست، اصلا من بازیش نگردم، فقط من سن اندرس نوشته بود توش، اشیدا پرسان بودم نسل که فلان و بیسا بریم سراغ ویدیو. آقا لایک و فالو فراموش نکنید. منم که دیگه مریض شدم. خب گذاشتم مثلا اینجا نوری بذارم. این طبقه بالا اینجوری کردم، چجوری اینجوری این اینا بذارم کلیپ پیزش هم بردارم. خب از اینا یکی در میون بذارم، مثلا اینجا نورستان باشه، مثلا اینجوری یکی در میون بسته دیگه، یکی در میون، یکی در میون و یکی در میون. حالا اینوری اینجوری یکی در میون تا اینجا، چون اینو براش هم میخوام ریسه بکنم. حالا این ور دیگه تا اینجا، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 واجد زدم اینجا. این هم زدم اینجا، این هم میزنم اینجا. خب الان باران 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 بد شد. باران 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 لوکت یوسه، باران باران لوکت یوسه، باران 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 برم بورم بم بیرون بم بام بنا نیاد یا نیاد جلو چشای اومدی یا نیاد. این ور رو میکنیم بچه من فعلا خواهیش میکنم نگاه در نره روش کنم. البته روشنگاه هم بهتر میبینم، نمیدونم مثلا کدومشون خشم نیست روشن شد. من چرا دارم پیرس میدارم؟ ای وای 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 نه وای وای خب خب الان این درست شد. بالا ردیفه دیگه دو تا مونده به آخر و اینم دارم تموم میکنم و اینجا نوشتم میشه. خب درست اصلا این نباید اینجا میذاشتم، اینجا قراره همشون ریسه بشه، ریسه تو
ریشه تو حالا ردیف یکی مونده به آخر و دیگه ردیف آخری که دیگه میرم برای ردیف آخری و بعدش هم ریشه در تو خواهر تو. خب اصلا چرا این برزم این برم قرار ریشه بزنم ای بابا چرا اینا رو میکنم خب این برم میکنم بچه ریشم نورش خیلی زیاده برای همین این نور کم الان ریشم بزنم میبینم من ریشه رو در بیارم این بعدش کدوم بود خب بچه ریشه رو بزنم دیگه این قسمت رو برمیدارم یعنی قسمت نمیدارم اسم قسمت یعنی میخوام دیگه قسمت رو یه چند ساعت دیگه بذارم قسمت بعدو دیگه قسمت رو نمیذارم ریشه تو یک ساعت دیگه بعدش هم دیگه قسمت رو میذارم تو ریسه که تو خب بچه اینجا رو میزنیم به آرومی که ویدیو یه چند دقیقه بگذره باشه نمیدونم چرا ولی اون یوتیوب اجازه نمیده بیشتر از 15 دقیقه ویدیو بذار چرا ولی اجازه میده بقیه بیشتر از 15 دقیقه حتی تا 8 ساعت هم ویدیو بذارم 8 ساعت بیشتر اجازه میده بیشتر از 15 دقیقه هم ویدیو ببینم خب یوتیوب مناطق محدود یوتیوب بیا اونور رو بگو بچه با پیستن نورش خیلی شد من دیگه باید برم تقریبا بخورم خب این ور پشت این ور و ریشه این ور تموم شد و این ورم ریشه زدیم که این ورم اینجوری میکنم چون این ور ریشه نمیشه زد ای وای خب بچه ها نوشتون یه ویدیو دادین لایک فالو کام فراموش نشه خیلی تا قسمت بعد خدافظ